بازی‌های المپیک، جام جهانی، رویدادهای بسیار مهمی که با گذشت زمان هم اهمیتشون افزایش پیدا کرده و هم از یک رویداد ورزشی تبدیل به ابررویدادهایی شدن که تأثیر زیادی بر ساختار و نظام شهری گذاشته. تأثیری که امروز از اون تحت عنوان میراث شهری یاد میشه. سلام. اگر شما هم علاقه‌مند به رویدادهای ورزشی باشید، حتما رویدادهای بزرگی مثل بازی‌های المپیک و جام جهانی رو دنبال می‌کنید و علاقه دارید که حداقل یک بار هم که شده بتونید از نزدیک این بازی‌ها رو ببینید و تجربه کنید. اما این علاقه صرفاً خلاصه به شهروندان نمیشه و خیلی از مدیران شهری در سرتاسر دنیا سالها تلاش می‌کنند تا بتونن میزبانی این ابررویدادها رو به دست بیارن. چرا که این دیدگاه وجود داره که گرفتن میزبانی این رویدادها باعث رشد سریع شهرها میشه. اما اساساً چه رابطه‌ای بین برگزاری این ابررویدادها و ساختار شهرها وجود داره؟ ببینید، رابطه از اینجایی شکل میگیره که شما برای میزبانی یک رویداد، یا حالا چیزی که امروزه بهش میگن ابررویداد، که از ابتدا خب ابررویداد نبوده، رویداد بوده، برای میزبانیش، برای برگزاریش نیاز به فضا دارید. یعنی باید به هر حال فضا رو تسخیر کنید. با توجه به مقیاس اون رویداد ممکنه شما نیاز به یک خیابان یا معبر داشته باشید، ممکنه نیاز به یک میدان یا پلازا داشته باشید، یا نیاز به یک منطقه شهری داشته باشید. مثلا کل مرکز شهر رو بخواید در واقع کنترل کنید، تسخیر کنید، مدیریت کنید، یا یک منطقه شهری جدیدی اصلا به وجود بیارید برای این میزبانی. یعنی خود این تسخیر فضا برای برگزاری رویداد یا میزبانی یک رویداد خودشو در شهر نشون میده دیگه، چون نتیجتا شما مجبورید یک بخشی از شهر رو اختصاص بدید به این رویداد، که حالا با توجه به نوع اون رویداد و مقیاسش ممکنه این موقت باشه، یا یعنی منظورم که در طول چند روز باشه، یا چند ماه باشه، یا چند سال باشه حتی. بنابراین رابطه‌ای که اساساً گریز ناپذیره. ولی شما حتی وقتی که از منظر تئوری های شهری هم نگاه میکنی، نمود این برگزاری رویدادها رو در تغییرات شهری میبینی. مثلا 100 سال پیش، 110 سال پیش، تعداد کشورهایی که در این رویدادها شرکت میکردن و مقیاس برگزاری رویدادها خیلی کوچکتر بوده. شاید در یک استادیوم، در یک میدان شهری، حالا با توجه به ماهیت رویداد ورزشی یا غیر ورزشی، در یک معبر شما میتونستید این میزبانی رو انجام بدید. به فراخور بزرگتر شدن رویدادها، چه از نظر هزینه‌ای، چه از نظر در واقع تیم‌های شرکت کننده، چه از نظر تعداد توریست‌ها و بازدید کننده ها، این کشورها و شهرهای میزبان مجبور شدن که یک سری سازه‌ها به وجود بیارن. یعنی یک سری ساختمون بسازن، یا فرض کنید که برای تسهیل دسترسی حمل و نقل رو پیرامون بازی‌ها توسعه بدن، برای سرگرم کردن مردم جدا از خود برگزاری بازی‌ها یک سری رویدادهای جانبی دیگه‌ای رو تدارک ببینن که خود اینها نیاز به فضا داره. یعنی به فراخور زمان این رابطه عمیق‌تر شد و ابعاد دیگه‌ای از توسعه شهری رو در بر گرفت. دکتر حامد گوهریپور، استادیار گروه مطالعات شهری در کالج ووستر، به طور جدی در طی سالهای گذشته بر روی ابررویدادهایی مثل جام جهانی برزیل و المپیک ریو دو ژانیرو کار کردند و در حال حاضر هم بر روی میراث شهری جام جهانی قطر و المپیک که قرار در آینده در پاریس برگزار بشه در حال انجام پژوهش هستند و به بررسی تأثیری که این ابررویدادها بر روی شهرهای میزبان از خودشون به جا میذارند میپردازند. تأثیری که صرفاً خلاصه به جام جهانی و المپیک نمیشه. مثلا من این مثال بزنم، ما قبل از اینکه اساساً رویدادهای ورزشی به این مقیاس داشته باشیم، مثلا جام جهانی از 1930 شکل گرفته دیگه، که اتفاقاً اون اولم خیلی کوچیک بوده، حالا آروم آروم بزرگ شده. یا حتی المپیک که یه رویداد مدرن هست، من المپیک مدرن رو دارم میگم، نه اون کلاسیک یونانشو، بازی‌های قدیمی رو. اینم تقریباً به هر حال یه 100 و خورده ای ساله که شکل گرفته. قبل از اینکه حتی المپیک ها بخوان انقدر بزرگ شن، ما اکسپو ها رو داشتیم. این نمایشگاهی که هنوزم ادامه داره، آخرین اکسپو توی دبی بود، اکسپوزیشن ها.
اتفاقا مثلا اکسپو شیکاگو که توی 1800 فکر میکنم 90 دهه 1890 میلادی 1895 96 اکسپو شیکاگو که اتفاق افتاد اصلا یه نقطه عطفی بود تو برنامه‌ریزی شهری، چون که برای اولین بار بود که در جامعه آمریکا در غرب تصمیم سازان و تصمیم گیران به این فکر افتادن که خب ما یه فرصتی داریم که بیایم شهرمون رو دوباره از نو طراحی کنیم. و ما داریم در مورد بازه زمانی صحبت میکنیم که اواخر قرن 19، یعنی اوج صنعتی شدن شهرهایی مثلا کلیولند، شیکاگو، دیترویت، نیویورک، اینها در اوج در واقع دوران اقتصادیشون هستن، دوران طلاییشون رو دارن میگذرونن. بعد راه آهن افتتاح شده، یعنی قطارهای سبک و برقی، حتی حالا برقی بعدن اومد ولی ابتدا با اسب بود. حالا در واقع اون مسیرهای هم نقل عمومی که به مردم کمک کرد که از اون داونتاون یا مرکز شهرها خارج بشن، برن تو حومه ها زندگی کنن. و ما در مرکز شهرها صنایع رو داریم، کشتی ها رو داریم، صادرات، واردات، کارخونه ها، آلودگی، سر و صدا، و در واقع یک جورهای کیفیت زندگی در مرکز شهرها کاهش پیدا کرد. مردمی که طبقه متوسط بودن و متوسط بالا تونستن برن در حومه ها زندگی کنن. حالا این روند هم تدریجی اتفاق افتاد. بعد یهو یک فرصتی به وجود میاد به اسم اکسپو، یعنی نمایشگاه اکسپوها نمایشگاهی هستن، خب میدونید دیگه همه کشورها میان دستاوردهاشون رو نشون میدن. و در واقع یه فرصتی پیش اومد برای کسایی که ما بعدها بهشون میگیم شهرسازها، برنامه‌ریزای شهری و اون موقع معمارها، که بیان نشون بدن ما حالا چطور میتونیم فضای شهری رو زیباترش کنیم. این در واقع بیوتیفول سیتی یا وایت سیتی، شهر سفید، این چیزی که بعدها خودش پایه‌گذار یک نوع نگاه به طراحی شهری شد، اصلا ابتداً از اکسپو شروع شد. یعنی اینا اومدن چیزی بوده 200 ساختمون یا سازه موقتی ایجاد کردن. خب 200 سازه موقت خودش یعنی یک شهر دیگه که شما میسازید. و حالا یک سری ایده ها هم از اون مدرسه بوزارت پاریس گرفتن، هنرهای زیبای پاریس گرفتن برای معماری، و با اون ویژگی های تقارن و نمای سفید و وجود ستون ها و وجود در واقع مجسمه ها و یک نوع از طراحی شهری رو به آمریکا عرضه کردن، به مردم آمریکا، که تا همین امروز وجود داره. یعنی خیلی از ساختمان‌های دولتی آمریکا، خیلی از ایستگاه‌ها، استیشن‌های مرکزی قطار در آمریکا، مثلا تو واشنگتن دی سی هنوز ایستگاه مرکزی ساختمونش میراث اون دوره است از نظر معماری. میخوام بگم اتفاقا اکسپوها نه تنها رابطه دارن با شهر، یعنی رویدادها نه تنها رابطه دارن با شهر و شهرسازی، بلکه اساسا اینها نقطه عطف تاریخ معاصر شهرها بودن. مثلا برج ایفل که نماد پاریسه اساسا به خاطر اکسپو پاریس ساخته شد. شیکاگو رو مثال زدم و خیلی مثال‌های دیگه. بعدها که ما اومدیم جلوتر، این رابطه تغییر کرد با توجه به تغییرات مقیاس که تو اینا اتفاق افتاد. مثلا شما حتی از نگاه کوین لینچ وقتی نگاه میکنید، خب ما هنوز تئوری کوین لینچ، تئوری کلاسیک، هنوز دارن در موردش مقاله می‌نویسن، هنوز مبنای تحلیل تصویر ذهنی شهره. شما حتی از منظر اون 5 عنصر کوین لینچ هم که نگاه کنید که بخواید این رابطه رو متوجه بشید، خب شما برای برگزاری بازی‌ها به یک دهکده نیاز، امروزه بهش میگن دهکده بازی‌ها. خب این خودش همون دیستریکت یا اون منطقه‌ایه که کوین لینچ بهش اشاره می‌کرد. نیاز به یک سری گره داری که خود استادیوم ها هستن، نودهایی که کوین لینچ بهش اشاره میکنه. خیلی از اینا در معماری و طراحیشون، حالا چه اکسپوها چه ابررویدادهای ورزشی، لندمارک میسازن. برج ایفل رو همین الان مثال زدم و خیلی سازه های دیگه. و شما ناچاری مسیرهایی برای رفت آمد طراحی کنی، برای در واقع بازدید کننده ها، برای خود ورزشکارا، برگزار کنندگان رویدادها، خودش میشه مسیر. و حالا بعداً توضیح میدم که خود این دهکده ها، خود این محل های برگزاری رویدادها بعضاً لبه شهرها رو تعریف کردن و حدود گسترش های شهری رو تعریف کردن.
حتی تو همین تهران خودمون ورزشگاه آزادی دهکده المپیک تا سالها لبه غربی شهر تهران رو تشکیل میداد دیگه. یعنی میخوام بگم حتی از منظر نظریه های شهری هم که حالا معروف ترینش یکی از معروف ترین ها تئوری کوین لینچ هست، شما میبینید که این برگزاری رویدادها چه ورزشی چه غیر ورزشی یک عرصه رو ایجاد کرد برای بازسازی این 5 المان شهری کوین لینچ، 5 عنصر شهری که کوین لینچ میگه در شهرها. بنابراین نه تنها رویدادها و شهر و شهرسازی با هم رابطه دارن، بلکه اصلا این رابطه گریز ناپذیره، بلکه اساسا برگزاری رویدادها در واقع نقاط عطف تاریخ معاصر خیلی از شهرها رو ایجاد کردن و شکل دادن. در واقع اون تأثیری که رویدادها در طول تاریخ بر شهرها به جا گذاشتن صرفاً به عوامل فیزیکی خلاصه نشد و تأثیرات این مسئله تا عمق معماری و برنامه‌ریزی شهرها و حتی نظریات علمی پیش رفت. اما این تأثیر با گذشت زمان، پیشرفت تکنولوژی و تغییر ماهیتی که خود این ابر رویدادها پیدا کردن، کم کم شکل متفاوتی رو به خودش گرفت و تأثیر متفاوتی هم روی شهرها از خودش به جا گذاشت. این رابطه برمیگرده به تغییراتی که در ماهیت خود این رویدادها به وجود اومد. یعنی چیزی که ما الان بهشون میگیم مگا ایونت. و این مگا ایونت ها یا ابر رویدادها از اون اول ابر رویداد نشدن. هر چی که ما به دوران معاصر به دهه‌های اخیر نزدیکتر میشیم، مقیاس این رویدادها گسترش پیدا کرد. یعنی مثلا در زمینه المپیک خیلی ورزش‌های جدیدی اضافه شد به المپیک، یا در جام‌های جهانی تیم‌های بیشتری شرکت داده شدن. اساساً حمل و نقل راحت‌تر شد با در واقع اختراع هواپیماهای مسافربری بوئینگ و غیره و جابجایی راحت‌تر شد، تعداد شرکت کننده‌ها افزایش پیدا کرد به همین سادگی. یا رسانه باعث شد که افراد بیشتری در جریان قرار بگیرن. ببین چند تا عنصر داریم ما وقتی که می‌خوایم ابر رویداد رو تعریف کنیم، یعنی بگیم چه چیزی یک ابر رویداد رو ایجاد میکنه، چند تا موضوع است باید بهش توجه کنیم. یه دونه بحث هزینه است. یعنی ابر رویدادها اساساً جایی هستن که دولت‌ها و شهرها باید ورود پیدا کنن و هزینه کنن برای میزبانی، برای ساخت و ساز و غیره. و این هزینه هم فراتر از هزینه‌های مرسوم و روتین شهری است. پس عنصر اول هزینه است. ابر رویدادها با خودشون هزینه ایجاد میکنن و خب البته شهرهای میزبان همیشه این امید رو دارن که این هزینه در نهایت به یک درآمدی هم منجر بشه. این امید وجود داره. حالا اینکه میشه یا نمیشه یه بحث دیگه است. بحث دوم بحث اینه که اینها باید جذاب باشن برای بازدید کننده ها. یعنی ابر رویداد زمانی یک ابر رویداده که جذاب باشه، یعنی متقاعد کنه یک بخشی از جامعه رو، حالا چه جامعه محلی چه ملی چه بین‌المللی، که بیان بازی ها رو ببینن یا حالا در عصر ما از طریق رسانه پیگیر بازی ها باشن و این رویداد باشن. حالا اگه ورزشیه، اگر هم غیر ورزشیه مثل اکسپو که پیگیر اخبارش باشن. پس بحث هزینه رو داریم، بحث رویدادها رو داریم. موضوع بعدی که اینها رو میسازه اون ماهیت دگرگون کننده شونه. یعنی اینجاست که در واقع ما وارد ادبیات میراث شهری میشیم. یعنی میزبانی این ابر رویدادها قاعدتاً باید منجر به یک میراث، یک اثرگذاری در دراز مدت بشه که حالا این میتونه مثبت باشه، میتونه منفی باشه. و اینها ویژگی های یک ابر رویداد رو میسازن. هزینه، در واقع اون ویژگی متقاعد کنندگی برای بازدید کننده ها و کسایی که پیگیر بازی هستن، و بحث اون خاصیت دگرگون کنندگی و امروز عنصر رسانه. یعنی رسانه ها باید بهش بپردازن. اگر رسانه ها بایکوت کنن دیگه اساسا امروز اون ابر رویداد از اون ویژگیش میفته. این 4 تا رو باید داشته باشن. خب وقتی که شما تو همه این عنصرها، ببین شما وقتی از هزینه صحبت میکنی بحث رقابت پیش میاد. شهرها وارد یک رقابتی میشن که این هزینه رو انجام بدن به امید اینکه درآمد داشته باشن. وقتی که شما در مورد ویزیتورها یا بازدید کننده ها صحبت میکنید، خب حمل و نقل، ابتدا کشتی بود، امروز هواپیما، و خب این دگرگون کرد تعداد بازدید کننده ها. وقتی از بحث رسانه صحبت میکنید، خب اول رادیو بود، بعد تلویزیون اومد، الان رسانه های دیگه، اینترنت و شبکه‌های اجتماعی. یعنی وقتی که تمام این عنصرها، هزینه، بازدید کننده ها و رسانه تغییر کرده در طول زمان، به تبعش اون خاصیت دگرگون کنندگی بازی ها که
در واقع اون المان و ویژگی چهارم هستن تغییر میکنه. یعنی چیزی که بهش ما میگیم ترانسفورمیشن تو در واقع ادبیات شهری، urban transformation، دگرگونی های شهری، تحولات شهری هم در واقع به خاطر اون تغییراتی در سه عنصر قبلی به وجود اومد، سه متغیر قبلی، این هم تغییر پیدا میکنه و ما تغییراتش هم داریم میبینیم. ببین این که ما داریم به صورت آگاهانه امروز صحبت میکنیم که ابررویدادها و شهر و شهرسازی با هم رابطه دارن، این آگاهی از منظر آکادمیک و حتی غیر آکادمیک سیاسی اونقدر وجود نداشت. چون همونطور که گفتم تو دهه‌های 20 30 40 50 این رویدادها هنوز با تعریف امروزی که از ابررویدادها داریم اونقدر بزرگ نبودن. تقریبا میشه گفت از دهه 50 میلادی، 60 میلادی، 70 میلادی، تو این دوره هاست که تصمیم سازان شهری و تصمیم گیران شهری، سیاستمدارها و حالا بعدها برنامه‌ریزا و طراحهای شهری به یک نوعی آگاهی رسیدن که خب ما میتونیم از این فرصت استفاده کنیم، طرحهای شهریمون رو محقق کنیم. ببین این فرق میکنه با اون اکسپو شیکاگو. اکسپو شیکاگو فرصتی ایجاد کرد برای اینکه ایده ها رو نشون بدن به امید اینکه اینها بعداً طرح بشه و در جهان واقع اتفاق بیفته. گفتم در اکسپو شیکاگو ما 200 سازه موقت داریم. موقت یعنی چی؟ یعنی دیگه اینها بعد از بازی ها، بعد از رویداد وجود ندارن. اما در دهه 60 و 70 میلادی، 50 60 70 میلادی ما یک جریانی مواجهیم که حالا دیگه میخواد سازه های دائمی بسازه و از فرصت برگزاری این رویدادها استفاده کنه برای این قضیه. اتفاقا یه مثال خیلی خیلی خوبش تهرانه، شهر تهرانه. ما طرح جامع شهر تهران رو تو اواخر نیمه دوم دهه 40 داریم، طرح اول تهران رو که میشه همون دهه 60 میلادی، که توی این طرح فرمایان اگه دقت کنید توسعه‌ای که برای تهران در نظر میگیره توسعه خطی هست. یعنی ما اولین باره که به یک آگاهی جمعی میرسن برنامه‌ریزا که خب جمعیت شهرامون داره افزایش پیدا میکنه، تغییرات جمعیت روستایی به شهری داریم و حالا باید برای این جمعیت جدید فکر کنیم. پس باید برای توسعه شهرمون ایده داشته باشیم. اون موقع این ایده خطی بود که تقریبا شکل امروز تهران هم همچنان متأثر از اونه. برای اینکه این ایده رو محقق کنن اینجا دیگه سازه های موقت مطرح نیست، اینجا دیگه شما واقعا میخوای شهر رو توسعه بدی. اومدن روی آوردن به یک سری تصمیمات، مثلا گفتن که ما باید این محور اصلی مرکزی تهران شرق غربی که امروزه ما به عنوان محور انقلاب و آزادی میشناسیم این باید تقویت بشه، حالا چه در مرکز مثلا تئاتر شهر و غیره، چه در پیرامون ما میدون آزادی رو داریم هم موقع ساخته میشه، شهرک مسکونی اکباتان رو داریم هم موقع ساخته میشه و اتفاقا یکی از مهمترین بسترهایی که به وجود میاد تا اینا اینو محقق کنن برگزاری بازی‌های آسیایی تهران هست در دهه 50 شمسی یا 70 میلادی. یعنی ما اتفاقا نمونه بارز استفاده از بازی‌ها برای توسعه های شهری رو در همین شهر تهران داریم. دهکده المپیک ساخته میشه، استادیوم آزادی ساخته میشه و در واقع بقیه فضاهای جانبی مورد نیازش. این در واقع ابتدایی ترین آگاهی هست که از رابطه بین شهر و شهرسازی و توسعه شهری و برگزاری ابررویدادها ایجاد میشه. در دنیا هم بوده، در تهران هم به وجود میاد تا ما میرسیم به دهه‌های بعدی، دهه‌های 80 و 90 میلادی که حالا ابتدا در کشورهای اروپایی و آمریکایی و بعد تو کشورهای دیگه یک نوعی از مقاومت در برابر توسعه فیزیکی شهری به وجود میاد. حالا ما اینو داریم دیگه، یعنی امروز توسعه فیزیکی شهر به صورت افقی، اون چیزی که پراکنده رویی بهش میگن، حالا چه متصل چه غیر متصل، اون چیزی که تو آمریکا سابربنیزیشن بوده یا اسپرال بوده، به هر نحوی توسعه های افقی شهر امروزه خیلی در واقع یک دگرگونی مطلوبی از نظر شهرسازان نیستن. این اتفاق از دهه 80 90 میلادی تقریبا شروع شد، به طور خاص از دهه 70 80 میلادی. یعنی ما بحث توسعه پایدار رو مثلا داریم تو دهه 80 میلادی. اینجا نوع نگاه به برگزاری ابررویدادهای ورزشی هم به خاطر این تغییر پارادایم در توسعه شهری عوض شد. یعنی تصمیم گیرای شهری اومدن گفتن خب ما دیگه نمیخوایم از برگزاری رویدادها استفاده کنیم برای اینکه شهرمون رو توسعه بدیم،
ما اتفاقا میخوایم از برگزاری بازی‌ها استفاده کنیم برای اینکه فضاهای مرده یا فضاهایی که ازشون بهتر میتونیم استفاده کنیم و در حال حاضر موجودن در داخل شهر، در داخل حریم شهر رو توسعه بدیم و ازشون استفاده بهتری کنیم. و اینجاست که به طور آگاهانه برنامه‌ریزای شهری و شهرسازا وارد در واقع این گفتمان میزبانی ابررویدادهای شهری میشن. به طور خاص المپیک 1992 بارسلون یه نقطه عطف تاریخی در پیوند دادن برنامه‌ریزی شهری و برگزاری ابررویدادهای ورزشیه. یعنی اینها اومدن گفتن خب ما به جای اینکه بیایم بارسلون رو گسترش بدیم، بیایم از فضاهای مردمون استفاده کنیم، فضاهایی که قبلا یه موقع صنعتی بوده الان رها شده، اتفاقی توش نمیفته، بیایم اینو استفاده کنیم، سازه هامون رو در واقع اونجا بسازیم. حتی این فضاهایی که برای سکونت ورزشکارها داریم طراحی میکنیم و جوری طراحی کنیم که بعدها بشه مثلا افوردبل هاوزینگ باشه یا حالا خونه های عادی شهری باشه. یعنی این آگاهی به وجود اومد که ما باید از این بستر برگزاری رویدادها استفاده کنیم برای اون چیزی که ما امروز بهش میگیم urban regeneration، بازآفرینی شهری. یعنی ما از urban transformation، urban development حتی با معنی اون توسعه فیزیکیش، urban expansion شاید بهترین توصیفش باشه، یه پارادایم شیفت داریم به سمت urban regeneration که از فرصت برگزاری بازی‌ها استفاده کردن برای بازآفرینی فضاهای موجود در دل شهرها. باورش سخته ولی همچنان بارسلون بهترین مدل این قضیه است بعد از حدود 40 سال. حتی ریو دو ژانیرو که میزبان 2016 شد به مدل بارسلون نگاه کرد. اتفاقا جالبه بدونید ریو دو ژانیرو قبلا برای المپیک 2008 هم اعلام میزبانی کرده بود، شاید حتی 2004 هم، حالا الان حضور ذهن ندارم. و همون مهندسین مشاوری که پشت طرح المپیک بارسلون بودن، کاتالان ها اومدن و برنامه‌ریزی کردن برای طرح جامعه ریو و میزبانی بازی ها و این تغییرات به وجود اومد. مثلا توی ریو دو ژانیرو به جای اینکه اینا بیان شهر رو توسعه بدن، گفتن که ما بیایم از این فرصت برگزاری بازی استفاده کنیم، یه داونتاون جدیدی، یه مرکز شهر جدیدی تعریف کنیم. چون اون در واقع قطب اصلی اون هاب اصلی شهری توی ریو دو ژانیرو یه جایی بود که بهش حالا اسمش از کوپاکابانا یا ایپانما، این دوتا در واقع جایی است که توریستا میرن، جایی اصلا بی‌نظیریه، ساحل داره و غیره. اینا اومدن گفتن خب اینجا دیگه اون گنجایش رو قبل رو نداره، ما با این حجم از توریست که انتظار داریم بعد بازی ها بیاد و با اون روند توسعه شهری که مد نظرمون هست، باید بیایم یک سری مراکز دیگه تو ریو دو ژانیرو تعریف کنیم. و اتفاقا اومدن به جای اینکه دهکده بازی‌ها رو توی کوپاکابانا که مرکز شهر بود تعریف کنن، یه جای جدیدی که هنوز تو دل شهر بود تعریف کردن که بهش میگن منطقه باها د تیجوکا و اومدن دهکده بازی‌ها رو اینجا ساختن. یعنی چیزی شبیه به کاری که بارسلون کرد، با این تفاوت که حالا بعداً میگم در 10-20 سال اخیر چه اتفاقاتی افتاد و با این تفاوت که اینا با یک مشکل عظیمی روبرو بودن به اسم سکونتگاه غیر رسمی که مثلا در بارسلون به این شکل حاد وجود نداشت، به خیلی کشور اروپا یا در آمریکا. این اتفاقیه که در واقع میزبان‌های جدید باهاش مواجهن. در واقع نکته اینجاست که برای این محقق کردن این urban regeneration یا بازآفرینی شهری از طریق میزبانی بازی‌ها، کشورهای اروپایی و آمریکایی به این نتیجه رسیدن که اگر ما می‌خوایم میزبانی موفقی داشته باشیم، باید این میزبانی رو از قبل در طرح‌های توسعه شهریمون دیده باشیم. یعنی اینطور نباشه که میزبانی بازی‌ها یک دلیلی بشه برای اینکه ما همه اون ایده ها، طرح‌ها و برنامه‌هامون رو بذاریم کنار. اتفاقا این میزبانیه باید یک جوری تسهیل کنه اون ایده هایی که ما از قبل داشتیم و فکر می‌کردیم درسته، در طرح‌های توسعه شهریمون دیده شده بوده و حالا این برگزاری کمک میکنه که ما اونها رو پیاده کنیم. در واقع این آگاهی میشه گفت از المپیک بارسلون به وجود اومد و حالا بعدها شهرها و کشورهایی که میزبانی رو گرفتن کم و بیش این رو سعی کردن که
در نظر بگیرن و تو این مسیر برن جلو. ولی خب حالا بعداً توضیح میدم تو صحبتام که از اونجایی که جنس این میزبانی‌ها تغییر کرد و نوع شهرها و کشورهایی که میزبان میشدن تغییر کرد، خیلی از این شهرها نتونستن موفق بشن تو این میزبانی. وجود این نوع رویدادها و تأثیری که بر روی شهر و جامعه شهری به جا گذاشتن باعث شد تا این تفکر ایجاد بشه که میزبانی این رویدادها و سرمایه‌ای که با خودشون میارن به عنوان یک کاتالیزور برای توسعه شهری عمل بکنه و باعث بهبود وضعیت کالبدی شهرها بشه و این تصویر و برند از شهرهای میزبان باز تولید بشه که میزبانی این نوع رویدادها و میراثی که از خودشون به جا میذارن کاملا نتیجه مثبتی به جا گذاشته و باعث رشد و توسعه شهرها هم میشه. تصوری که با گذشت زمان و دیده شدن ابعاد دیگه اون کاملا زیر سوال رفت. ما وقتی از میراث صحبت میکنیم معمولا یک جنبه مثبتی تو ذهن متبادر میشه. یعنی همیشه فکر میکنیم خب یک ارثی که به یک کسی میرسه میرسه خوبیه دیگه، هیچ وقت کسی ذهنش سمت بدهکاری و هزینه نمیره، سمت در واقع دارایی میره. در حالی که امروز وقتی که شما پژوهش‌ها رو بررسی میکنید در حوزه تأثیرات ابر رویدادها، میبینید که بیشترشون دارن تاکید میکنن نقاط منفی این میزبانی و خیلی این تناسبی با اون واژه میراث نداره. اما اتفاقی تو مثلا برزیل افتاد یا آفریقای جنوبی یا قطر ماهیتش متفاوت بود و اون این بود که تبعات اجتماعی دامنگیر این کشورها شد به صورت گسترده.